درود بر شما. چطورید بچه‌ها؟ ما فرست ایمپرشن بازی اسپایدرمن 2 بازی که فرست ایمپرشن رو میخوام الان رکورد کنم. فکر کنم یک فصل از تجربه این اثر گذشته برای من و فکر میکنم از 10 صبح تا الان که 3-4 ظهره هی دارم میندازم عقب چون I don't wanna talk about this shit. چون میفهمم که توی یک بازه عجیب و غریب پر هرج و مرجی زندگی میکنیم که پر از آنتی فن هاست، پر از کساییه که درک از حرفی که میزنن ندارن، همینجوری از رو هوا دارن این چیزی رو میگن، حتی جرأت اینو ندارن که بگن سابجکتیولی به نظر من این اثر بده، یا انقدر احمقن که نظر شخصی خودشون رو به عنوان یک نظر منطقی و فکت میذارن اون وسط. چیزی که ولی میتونم اضافه کنم به این حرف اینه که متاسفانه اسپایدرمن اتفاقا تو یک سری جا ابجکتیولی مشکل داره و هدفی که داره رو نمیتونه اچیو کنه، که وقتی بخوام با این کلمات بازی کنم شاید نیاز بشه 3-4 ساعت صحبت کنم که I don't wanna. چرا؟ یعنی من یک اثری که یه مدت گذشته کامل از ذهنم فراموش شده، همون موقع تجربه کردم انقدر بد بود یک سری جاها که همون لحظه میخواست از ذهنت پاک بشه و کلا فراموشش کنی و بذاری کنار. چرا بخوام راجع به اون 10 ساعت صحبت کنم ولی راجع به یه چیز دیگه ای که ارزش بیشتری داره و میتونه بهتر بشه نه؟ اوکی، اون چیز بهتر توی اون سطح از کوالیتیه هست. من میتونم بیشتر به خاطر این به اسپایدرمن رو توجه کنم که بیام بگم نقد کردن این نیستش که تو بیای بگی این بازی هم یه ردد 2 دیگه نیست. اصلا میای نگاه میکنی هدف اون گیم چیه و به نسبت هدفی که خود اثر میخواد بهش برسه و به نسبت شکل اپروچش میای میگی اوکی کجاها اون تناقضا مثلا وجود داره، یا اصلا این چیزایی که گذاشتن یا نذاشتن باعث میشه که تو بیشتر فاصله بگیری از اون هدفی که خود اثر داره و نمیتونه اون چیزی که میخواد رو اچیو کنه. که یه چیز مهمی که میخواد اینه که به اندازه کافی بخوای به این فرانچایز و اثر اهمیت بدی که بخوای این وقت رو بذاری. واسه من مهم نیست. من طرفدار اسپایدرمن نیستم، دوست ندارم، ولی میگم آنتی فنم نیستم. منتظر اسپایدرمن 3 هستم. دوست دارم یه اثر خوب در بیاد، چرا که نه، همه لذت میبرن، ولی اون صحبت هایی که من میکنم رو 10 برابر بهترش رو جدای از نظرهای شخصی که خب میتونه یونیک باشه و پرسپکتیو متفاوت داشته باشه، دقیقاً اون فن هایی که نیاز دارن به این فرانچایز و ادامه پیدا کردنش و هر چیزی که هست میکنم. من خودم هم احتمالاً یه 2-3 ساعت شاید یهو دیدی بعداً راجبش صحبت کردم، ولی فعلا نه. یه سری چیزا که یادم میمد و نشستم یادداشت کردم دوباره، یعنی بر اساس اون وایس ها و حرفایی که موقع بازی کردن نوشتم جلو نمیرم. همین چیزایی که امروز یادم میمد بعد یه فصل اونا رو میگم و بیشتر به خاطر این دارم رو اثرایی که مثلا 3 ماه 4 ماه پیش بازی کردم یا تجربه کردم صحبت میکنم، چون اونایی که چند دنبال میکنن میدونن که من قرار بود فرست ایمپرشن زمستون رو بدم. اسپایدرمن 2 هم اگه شروع نکنم جز اون زمستونیا یا بهار حساب میشه و فکر نکردم عقب انداختم و این موضوع آزارم میده. نمیگم تا 10 سال قبل من بعد هر چی مصرف کردم راجعش صحبت کنم، ولی دوست دارم تا زمستون حداقل کچاپ کنم توی این محتوایی که این چند وقت دارم مصرف میکنم بروزم. یعنی مثلا همین الانی که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم 25 تا ویدیو آماده دارم، همش فرست ایمپرشنه، به خاطر اینکه تمام اثرایی که تجربه کردم و تو فاصله یک روز الی یک هفته‌ای رکورد کردم. نهایت یه سری اثرا مثلا خیلی سخت‌تر بوده که دیرتر رکورد شده، مثلا یه ماه گذشته، مثل الدر رینگ، مثل الین بیک 2 که از کی بازی کردم، ولی مثلا تازگی‌ها رکوردش کردم، مثلا 3 ساعت خب راجعش صحبت کردم. اینا حالا یه بحث دیگه است، بریم یه مقدار راجع به اسپایدرمن 2 همینجوری صحبت کنیم، اون چیزی که من یادم بود. خب از هم اول بپرم توی مسئله که خیلی هایپه، از یه طرف خیلی ناامید کننده است، پتانسیل داره و پتانسیل از دست رفته است. امیدوارم تو اسپایدرمن 3 فیکس شه، ولی اگه نشه نه تنها بدتره، ارزشی که به مثلا نسخه قبلیش میده بیشتر میشه، ولی باز هنوز یه پتانسیل از دست رفته است. و بیشتر این ایراد جایی میاد که آقا اوکی مثلا شخص من خب من حال نمیکنم با این گیم پلیش و این دو چیزا، نه تو یک حال کردم نه اینجا حال کردم، ولی من حال نمی کنم. یک سری آپشن هایی که نسخه 2 به نسبت نسخه قبلی از خودش میگیره و کم میکنه عجیب و غریبه، چون منی که اونقدر با گیم پلی چطور برقرار نمیگم و اصلا اهمیتی نمیدم، اینجوری هم که وات فاک اگه طرف پکیج چیزی که داره اوکی، ولی خب من با اون گیم پلی حال نمیکنم. ولی خب تنها بخش قضیه که برای من میمونه چی عملاً؟ استوری. جهنم بود. یعنی اصلا حتی برای من آدرنالین راش در اون حد نبود، یعنی در حد کال آف دیوتی هم نبود که بعدن
بیام به خودم بگم چرت بود، ولی به جاش حال داد. تجربه‌ای رو ساخت که الان خیلی‌ها می‌بینیم مثلا طرف بعد 20 سال هنوز داره راجع به کال اف دیوتی مودرن وارفیر 1 صحبت می‌کنه. خب که همونم شاید هزار تا ایراد داستانی بتونی بگیری ها، ولی اون آدرنالین راشه، اون تجربه‌ای که واسه طرف ساخته اینجوری که تموم شد دیگه، اصلا داستانش اهمیتی نداره. حالا جای قضیه بد میشه که اوکی من این اتفاق برام افتاد، یک اسپایدرمن فنی که اون شب بازی کرد برگشت گفته هزدهه رفیق خودم میگم، بعد شبش اینطوری بود که این چه آشغالی بود من بازی کردم. یعنی تاثیر این بازی نهایت 6 ساعته. خب نمیشه که، حالا چه بدتر که بر من 6 ساعت هم نبوده و همون لحظه هم نمیتونستم لذت ببرم. یعنی اصلا یه جا میاد مپ عوض میکنه، سیمبایوتا کل نیویورک رو میگیرن که تازه نیویورک برای اولین بار بالاخره یه مقدار جذاب میشه. تاثیرش همون لحظه هم کلا نیم ساعته، احتمالاً 2-3 میلیون دلار بودجه فقط برای همون رفته ها، ولی تاثیرش کلا نیم ساعته. یعنی اصلا اینجوری که خودت ونوم داشتم بازی میکردم اینطوری بودم که اوه اکچولی دتس کول، مثلا چه ایمپکتی داره مثلا اتکم، چقدر باحاله. 4 نومینه نمیه که زدم جلوم خودم همینیه همش اصلا خوابید حسش، چون هیچ اهمیتی نداره. انگار مارول توری داره میره جلو که بخواد از هایپ قبلیت یا حالت نوستالژی ترپ و اینا نمیدونم چی یا نه، انگار از اون چیزا استفاده کنه به خودش ارزش بده و تو بیشتر بهت خوش بگذره. آقا نمیشه که من چون تو 20 تا مدیوم دیگه از ونوم خوشم میاد بیام اینجا یهو از ونومی که تو داری هم لذت ببرم. واقعا it's not that cool. نه اونطور که تونستی ویلن تو در آوردی، نه اونطور که باید ونومت باحاله هی داری جابجا میکنی. اصلا نمیدونم، یه سری داره باحال تو داستان خودش داره، ولی در کل نمیتونم کردیت بهش بدم حقیقتا. حالا میگم چرا. همون اول ویدیو گفتم اگه همون موقع که اسپایدرمن 2 رفتم راجبش صحبت میکردم احتمالاً این ویدیو 2-3 ساعت میشد راجب اینکه بازی چقدر آشغاله، چون اصلا با ترنم که اسپایدرمن فنه و کسایی که بازی رو دوست داشتن یا نداشتن هم صحبت میکردم و مسائل مختلفی بود که نوشته بودم راجبشون صحبت کنم یا تو آستینم داشتم. وقتی چیز دوست ندارم بیشتر ناامید کننده است، سعی نمیکنم نسبت بهش تنفر یا حس منفی رو برای مدت ها نگه دارم، بی خیالش میشم، یادم میره و میرم سراغ اثر بعدی، چون چرا باید یادم بمونه 2 سال منتظر باشم اسپایدرمن 3 بیاد که حالا ببینم از تمام اشتباه کردن درس میگیری یا نه میرم یه چیز دیگه بازی میکنم. شاید اینو دارم میگم که بگم با ترنم یه ویدیو طولانی رفتیم سر اسپایدرمن شاید، و همون چیزی که اول ویدیو گفتم، نه اینکه مثلا وای رو آب که میری مثلا این افکت رو نداره. برای همون هدفی که میخواد بهش برسه چی صد راهش میشه و خودش باعث و بانی همین قضیه است. کریون یکم فام بود تا اینکه دیگه نبود. اکثر چیزا یکم فام بود تا اینکه دیگه نبود. حالا میتونه اون موندگاریش برای شما 5 دقیقه باشه، میتونه 6 ساعت باشه، یا میتونه تا همین الان موندگار بوده باشه به شرط اینکه بخواید خودتون رو زور کنید که نه من باید خوشم بیاد از این اثر، من فن این اثرم. اصلا یعنی چی؟ اصلا بعد حالا مثلا این سری که گفتم سیمورد همه جا رو گرفت در حد نیم ساعت جذاب بود. حتی خود کریون بیسیکلی ارتش داشت، میتونست کل شهر کشور رو به هم بزنه، ولی چون صرفا میخواست یه نفر قوی رو شکار کنه با آقامون اسپایدی درگیر شد که باز اوکیه، حداقل کاراکتری که یک نظم مشخصش از اول تا آخرش مشخص بود چی به چیه، کاری ندارم، ولی به نظرم باحال میشد ایمپکت اینا رو هم رو شهر ببینیم، کل منطقه رو جنگلی کنن با تکنولوژی که دارن، مثلا یه بمب بزنن رو ساختمونا و ساختمونا فاز درختی بگیرن. I don't know. چیزی که میخوام بگم اینه که نیویورک بورینگه، یکم جذابش کنی چیزی از دست نمیره مشخصا، و اگه واقعا واسهتون نیویورک هنوز بورینگ نشده نمیدونم برای من که نیویورک خیلی بورینگه. سر همین اینطوری نیستش که بگم از اول از گیم خوشت نمیاد پس چرا سراغش رفتی. خب نیویورک یکی از المان‌هایی که بازی داره، کل بازی نیستش که، خیلی چیزای دیگه هستش که من بتونم ازشون لذت ببرم، ولی از اون طرف کم میاره. مثلا میگم همون کریونی که داری واسش فراموش شدنیه و اونقدر اینتنس نیست، دکتر لیزارد از اون بهتره. بعد اصلا خود تو همه قضیه ابجکتیولی که میگم، تو میخوای باس رو سخت‌تر نشون بدی یا بکنی، نیازی نیست حتما چیزی که الان داری رو تغییر بدی، یه چیز دیگه اضافه کن. که ما چطور میتونیم بگیم ابجکتیولی یه چیزی بهتره؟ 3 تا اثر مشابه هست، 3 تا کارکتر دارن یه بطری آب میخورن، یکی گلیچ میخوره، یکی اصلا داره الکل میخوره زده بطری آب، یکی داره درست بطری آب میخوره، انیمیشنش هم اوکیه، اون ابجکتیولی بهتره. منظورم اینه، نمیگم الان روشی که دارم ارائه میدم من نمیخوام راه حل ارائه بدم، ولی مثلا تو بازی دیگه میبینم چطور این کارو انجام میدن، همین کار رو هم انجام میداد بهتر از چیزی بود که الان هست، نه اینکه بهترین و افیشنت ترین راهش این چیزی که الان قراره بگم. وقتی میخواد اون
حس اینکه طرف چقدر قویه یا تو چقدر قوی شدی رو به تو نشون بده و مثلا اون پروگرشن همه چی رو میاد اون باسه رو جلوت میذاره، تو با یه کرکتر دیگه باهاش فایت میدی، اون اولش که فایت میدی وان شاتی اصلا نمیتونی بزنی، دمیجی که داری میدی کم افتضاحه، میری آخر گیم میبینی 3 4 تا زدی مرد. خب تو این بازی هم میتونست این کارو بکنه، همونجوری که مایز رو با مستر نگاتیو فایت میده یهو کریون رو بنداز وسط مثل خر مایزو بزنه تا بفهمی چقدر یارو قویه و چقدر کم دمیج میخوره، بعد پیتر میزنتش تو سیمبایتس داره. خب و اینطوری که منطقیه چرا پیتر و ونوم کریون رو مثلا زدن و واقعا هم یارو چه تهدیدی بود. اوه الان اینو گفتم یهو ذهنم تریگر شد، یادم افتاد اصلا حتی شروعش هم برای من اپیک نبود، اصلا عجیب بود. اینطوری بودم که آها ایول داری بهم نشون میدی چقدر بزرگتر شدی و تو چه اسکیلی قراره فایت بدم، ایول من آب میریزم مایز برق میزنه، ایول که چقدر بد که دیگه نمیتونم همین مرد شنی هم تا آخر گیم ببینم، هیچ جای دیگه تو بازی با همچی اسکیلی فایت نمیدم و کلا قراره کنار گذاشته بشه. خب what the fuck، نه تنها قراره کنار گذاشته بشه، تهدید مرد شنی از کریون بیشتره به خاطر اینکه هانترها رو ام جی هم از پسش برمیاد، یه جای کار میلنگه وقتی اینجوریه. یعنی چی اون سکشن ها اصلا، یعنی چی اسکیل قضیه نکن چقدر بزرگه، یه آدم معمولی نباید ام جی چجوری اون هانترهای تمرینی داره یه لگد میزنه همه میافتن و اینجوری که اوکی چند تا چیزو میخوای با هم هندل کنی. آخرش هم با اینکه ونوم باحاله ولی فایت بی ارزشیه انگار، یعنی حتی حس خاصی ندارم برای اینکه مایز به جنگ با ونوم، ولی خب whatever. میدونی اون لحظه‌ای که مثلا مایز میفته جلوی ونوم از نظر احساسی اونقدر تنشی نیست که بگم مثلا مایز چه درگیری با ونوم داره، صرفا اگه نزنتش خب یه اتفاقی واسه پیتر میفته. چیزای هستن که بخوام ازشون تعریف کنم جلوتر گفتم اینو میگم، ولی مارکت، بودجه و اسکیلی که این اثر داره، ادعایی که روش میکنه، جوری که خودش میخواد پرزنت کنه و تمام هایپی که حول محورش هست و جوری که میخواد همینطوری بره توی گیم آورز قرار بگیره، جا برای خودش باز کنه، ترجیح میدم که اون نکات مثبتش اصلا نگم، رو همون چیزای اصلی‌تر و بزرگتری سوار شم که همه اینجا چشاشون رو بستن اینجوری که نه کاملا اوکی، هر کی میگه گیم ولی داره دروغ میگه، اصلا ولم کن، اصلا اهمیتی نداره که این همه بودجه پشتشه بعد همچین اثر آشغالی گیم ایندیه. میگم بحث این نیست من آنتی فنم، خب و قبل اومدن بازی حتی میخوام شکست بخوره یا نمیتونم خوبه یه چیزی رو ببینم، از خدامه که هر گیمی که بازی میکنم لذت ببرم و هر اثری که میاد شاهکار باشه شاهکار، چرا که نه، به جهنم که تو کامیونیتی که اصلا دوستش ندارم، اون کامیونیتی رو دوست ندارم، دلیل بر نمیشه که اون اثر بد باشه که مثلا بچه بازی اون کامیونیتی اثر بد تحویل گرفت. what the fuck بچگونه است. سر اسپایدرمن 1 حداقل کارشو درست انجام داد، هایپ همون بود، یعنی اوکی بود، چیزی بود که میگفتی ایول همچی اسپایدرمنی نیاز بود، جاش خالی بود تو مارکت، ما این همه بازی اسپایدرمن داریم، اصلا کوالیتی اینو نگاه کن تو، اثر خوبی هم بود، هر چقدر که من بازم میگم اونطور که باید، اصلا من اسپایدرمن سوپر هیرو مدل علاقه‌ام، اصلا اسپایدرمن دوست ندارم ولی لذت بردم و حتی داداشم هم دادم بازی کنم و بحث فن شد. این بحثای اگه اسپایدرمن فن باشی عشق میکنی و اینا همه رو نقض میکنه نسخه 1، خب همه رو نقض میکنه، حتی همون نسخه 1 من هیچ وقت اسپایدرمن سوپر هیرو مدل علاقه‌ام نبود، هیچ وقت، ولی گس وات نسخه اولش رو دوست داشتم، حتی اگه فن نباشی بهت خوش میگذره. مایز مورالز انیمیشنش جزو بهترین انیمیشنایی که دیدم ولی هنوز گیمش دوست ندارم. خب چرا باید اینطوری پیش بیاد دیگه؟ بیاید با اینکه فن باشی خوشت نمیاد و یه سری چیزا احمقانه توجیه نکنیم این قضیه. خب ترنم حالا یه مثالی که میزنم تو پابلیکه، خیلی رفیقای دیگه هم هستن که کل زندگیشون بیسان اسپایدرمنه، مثلا شب به این فکر میکنه شورتی که پیتر میپوشه چیه، بازم دوست نداره طرف. البته این چیزی که دارم میگم هم چیز خاصی رو ثابت نمیکنه، ما نظر شخصی خودمون رو داریم، یک سری جاها هم نظر تکنیکی و ابجکتیوی میتونیم بگیم چرا نمیتونه به هدفش برسه، یا چیزای زیادی که نمیفهمه کجا حذف یا اضافه کنه، کجا پیتر و مایز رو به زور از هم جدا میکنه یا به زور تیم اپ. نصف مشکلش اصلا همین ندونستن حذف یا اضافه کردن چیزهاست تا حتم پرزنتیشن، مگر نه اون شکلی که ونوم نشون میده بالر میاره مجستیکه، عالیه، خب قابل بحثه، ولی همین حرفمه. و خب با تمام مشکلات ممکنه در نهایت شما خوشتون بیاد که اوکیه، ولی من پیشنهاد میکنم همچین موضوعی رو نباید ساپورت کرد، یا اگه پول میدید با صدای بلند بگید بده که بازم نه، شما از قبل از اینکه پول بدید با پولتون و رای بدید، چون برای کورپا اکثرا فرقی نمیکنه، وقتی پولشون رو در آوردن و سودشون رو کردن اون یک بیزنس موفق بوده، تموم شده رفت. شاید ولی اگه صداتون بلند باشه، بخاطر این میگم پول بدید ولی صداتون بلند باشه، اون کسایی که به اثر علاقه دارن، اهمیت میدن به اینکه این پروژه که داره میاد بیرون خوب باشه، خود کسایی
کسایی که توی اینسامنیا کار میکنن خب بدونید بالاخره صداتون احتمالاً به گوش اونا برسه. میگه در رابطه با این صحبت ابجکتیویلی که چرا بده چرا خوبه، حالا میگم بذارید بعدن سراغش برم، چون شاید حتی نیاز باشه بازی دوباره تجربه کنم که نمیخوام، پس احتمالاً از الان کنسله. میگم حرفم اینه، کلا حول محور اسپایدرمن سعی دارم محتوا درست کنم، ولی متاسفانه هرچی بیشتر زور میزنم از این گیم خوشم بیاد بیشتر گیم منو به عقب هول میده و این اصلا چیز خوبی نیست به نظرم که حتی کسایی که گیم رو دوست دارن هم نتونی راضی کنی تو که باید و چیز دیگه این نمیمونه تقریبا. اینم بگم تراورسال به نظرم فانتر بود، خیلی بهتر بود به نسبت نسخه یک. اتفاقا اونجا من تراورسال اینطوری بودم که و اونطور که دوستش نداشتم، ولی برعکس خیلی‌ها تو نسخه دو دوست نداشتن، اینطوری بودن که اسپایدرمنی نیست، ولی من از آپشنایی که میداد لذت بیشتری می‌بردم و خیلی تراورسال بیشتر حال میداد. و برای اینکه این ویدیو طولانی‌تر نشه، اول ویدیو گفتم من حتی سراغ متن‌ها و وایس‌هایی که همون موقع بازی کردن گرفته بودم هم نرفتم و سعی کردم با هر چیزی که یادمه مانور بدم. قطعاً خیلی نکته مثبت و منفی رو جا انداختم که خیلی هاشون مطمئنم نیت پیک بوده، اون پرسپکتیو شخصی من، نظرهای خیلی عجیب و غریبی که برای تجربه من بوده، چیز ریزمیز که حالا یهو خوشم میاد یا بدم میاد ولی اوکیه بمونه. بعدن نهایت یه ویدیو میدم اگه دیدم یه چیز خیلی عجیب و غریبی اون موقع گفتم، یا اگه نگفتم که کلا کنسل دیگه. منتها بعد وایس اون موقع مثلا یه بار وقت بذارم بشینم گوش بدم ببینم چی گفتم چی نگفتم چی نوشتم. منتها الان نمیخواستم درگیرش بشم که الان که مثلا چند ماه گذشته به نسبت تجربه آثار دیگه، یعنی وقتی گذشته چیزای بیشتری هم تو ذهنم هست و تازه اون موقع به ذهنم نرسیده بوده میخوام بهش اضافه کنم و هی طولانی تر بشه و هی پیچیده تر و شاخه به شاخه تر، چون من میخوام فرست ایمپرشنمو بگم، یعنی چیزی که اون موقع تو ذهنم بوده و یه سه چیز ریزمیز از اون طرف، یه چیزی هم الان بودن تو ذهنم بعد مثلا یه مدت و اینا با هم قاطی میشه طولانی تر میشه، چون معمولا من حذف نمیکنم به اون شکل. همین که تونستم بالاخره راجع به اسپایدرمن دو ویدیو درست کنم خودش یه نعمته و کلا میگم زمستون بتونم کارش رو بیارم عالی میشه. گیم تو بهترین حالت خودش به نظرم چیز 7 از 10 و اصلا با هایپ و کل چیزی که حول محور خودش مچ نمیشه به هیچ وجه. آیا اگه این هایپ و مارکت نبود میگفتم 8 از 10 یهو میشد شاهکار؟ اصلا دقیقاً تازه همون موقع است که میشد 7 از 10، یعنی الان باز ارزشش اصلا کمتره حتی. حالا اصلا چرا هم چیزی رو میگم؟ یه بحث احمقانه ای خونده بودم، یارو گفتش که جی بود که این گیم داره و چه بدونم مارکتی که پوششه و تو اصلا باید دقت کنی چی درست میکنی، نه بعد حالا به بهونه دایورسیتی یا اینکه همه رو اینکلود کنی برینی تو اثر. اینجوری بودش که اگه این گیم یه گیم ایندی بود همه عاشقش میشدن و شاهکار در میاد. Like what the fuck are you saying؟ میدونی what the fuck؟ یا مثلا طرف نوشته بود که گاداوار 2018 و رگناروک جفتش با هم اگر تاریخچه گاداوار رو نداشت، مثلا فن بیس نداشت، انقدر محبوب نمیشد. Like چه بحثایی نمیشه دیگه، یعنی یه جاهایی یه بحثایی میشه واسه اینکه یه گیمو بزنیم یا ازش تعریف کنیم و توجیه کنیم که اصلا آدم میمونه چی بگه. و اگه جایی مثلا چیزایی که من گفتم احمقانه است، در اصل به خاطر حماقت خود منه که سوار روی یک چیزی شدم که احمقانه است و اصلا نمیشه با نتیجه درستی ازش بیرون اومد. یعنی همیشه یه جایی بحث احمقانه است شما نباید واردش بشی، چون سوال احمقانه رو نمیشه جواب مثلا خیلی عجیب و غریب بهش داد، ختم میشه به یه چیز احمقانه. ولی کلا من اسپایدرمن 2 رو اصلا دوست نداشتم، اصلا نمیخوام اونقدر راجعش صحبت کنم مگه اینکه مجبور شم وارد اون بخش objectively یا اینکه نه همون نظر سلیقه‌ای چرا خوشت نیومده رو بیا همه اینا رو بگو بخوام مثلا ویدیو درست کنم. همین دیگه. نظر شما راجع به اسپایدرمن 2 چیه؟ چقدر به نظر شما باید جدی گرفته بشه حمایت نکردن از همچین بازیایی و اینکه بگی که آقا what the fuck چرا داری این کارو میکنی با بازی توی این اسکیل داری همچین گندی میزنی؟ کامنت فراموش نشه. اگر که یوتیوب کامنتتون رو پاک کرد، دیسکورد هست، تلگرام هست، مهم اینه که کامنت بذارید من میخونم و صحبت خواهیم کرد. دمتون گرم که تماشا کردین. حرفا چیز دیگه نمیمونه و شب و روزگار خوش.